خب ببینیم میریم در قسمت برنامه اکسل از بخش سپارکلاین. اینجا یک موضوع نوشته میکنم ریزالت، میخوایم نتیجه اینا رو به شکل سپارکلاین بدیم. سپارکلاین هم در حقیقت معادل چارت است، اما اینا در اکسل ظاهر میشه. چی میکنم؟ قیمتا رو در اکسل بشون میگم استایل ایسا رو انتخاب میکنم، میگم به استایل لاین برام نشون بده. دیتا رنج کدام از قیمتایتون قیمتا رو باش انتخاب. اوکی. حالا این نظر که قیمتاش نشون بده. 67 90 54 90 87 80 100 87 به این شکل چرخ میگم. هزار کسان رو بفهم. زمانی که سپارکلاین استفاده میکنید تب دیزاین ظاهر میشه. بخش اول ادت است. اگر موقعیت اینایشون تغییرات میره میتونید در قیمتا یا در موقعیتش تغییر وارد میکنید. ادت بگین شما ادت یا دیسا نشون دادن کش. اگر استایلش داره سپارکلاین شما سه حالت داره یا سه نوعیت داره که در تب انزق شما میبینید و در اینجا است. اون شکل کالم نشون شد، شکل لاین کالم و یا هم حالت ونلاز که ونلاز رو در قیمت مفرد نمیشه. و در اینجا شما کدام قسمتش نشان بده. های پوینت بلندترین قیمت هر کدامش نشان بده. در هر سپارکلاین یک میبینید بلندترین قیمتش نشون میده. پایینترین قیمتش نشون میکنه و قیمتای منفی رو نشون میده. قیمت منفی نیست اون اگر در سپارکلاین شما استفاده میکنید اگر قیمت منفی باشه باید به این حساب برش بگین که قیمتای منفی رو نشون میده. باز قیمت منفی رو نشون میده. اما چون دی سپارکلاین یک ما کار میگیریم قیمت منفی نیست دیگه به خاطر اون قیمتای اول هر کدومشون نشون میکنه قیمتای آخر و مارکر رو کلیک میکنید در مجموع نقطه هایی که مربوط به نمرات میشه رو برشون نشون میده. اگر استایل شما تغییر میدین استایلای تغییر بدین و دیگه هم بعضی میشونه و اگر از این استایل ها نمیخواین میتونید که شما از این قسمت خودتان برش تعیین بکنید برنگ صاف نشون بشه یا فرض مثال برنگ سیاه و اگر تغییر میدین ویدش به این حساب وید دوالتر باشه ببینید تو ویدش دوالتر باشه. اون اگر این سر من انتخابش بکنم بیایم در قسمت فرمت روهای ارتفاعشان از سی بسازم. اوکی تا این موضوعاتش به شکل نشان بشه. بعد از این موضوعات بخش مارکر کار لباس همین که من میگفتم بلندترین قیمت از ظاهر بساز یا پایینترین قیمت یا قیمت اول یا قیمت آخره این میاره هر کدومش رنگاشو میتونه تعیین کنه. قیمت منفی را میگم زمانی که مارکر کار کردم برای رنگ صاف میشه. شما مارکر کار کنید برای رنگ صاف میشه. میگم قیمت اول گفتیم نشان بده فرست پوینت کدوم قسمت سه میشه. این برای رنگ سبز میشه. ببینید فرست پوینت برای رنگ سبز مارکر برای رنگ صاف یا هم میتونه از قسمت اون موضوع دیگه شه باشه تعیین بکن که هر کدامش و کدام رنگ اینجا که شو میگین و کدام رنگ نشان میشه. موضوع بخش جنرال اکسس و دیتا اکسس شما میفهمید که اگر قیمتا را اگر به یک موضوع سکستون باشه و شما بخواید یک قیمت دیگر رو نشان بده و دیتا اکسس کنید و شو اکسس هم فعلا ببینید هیچ چیز نشان نمیده چرا وقتی قیمت منفی نداره مگر یک قیمت منفی داشته باشین باز بر شما چی میکنه در نمو ساحه ایرا یک خط میندازه کدام قسمت در سایه صفر یک خط میندازه این خط صفری است از این پایین منفی است و بالا چون قیمت ها کلش مثبت بود به خاطر اگر شو اکسس بگیم شه اصلا کدام خط یا موضوع ظاهر نمیشه و پلات دیتا رایت تو لفت اگر راست و چپ میخواین بسازه نشان بده یا چپ و راست. بخش بعدی موضوع مینیمم ولیو ماکسیمم ولیو است. قیمت‌های پایین و قیمت‌های بالا. پایین‌ترین قیمت و بالاترین قیمت در چقدر باشه و شما موضوع نشان بده. فعلا گفته اتوماتیکلی فاریچ با سپارکلاین برای هر سپارکلاین اتومات تعیین میشه. چطور؟ یعنی ببینید اگر من این رو تعیین میکنم که 130 همین سپارکلاین اتومات تغییر میده یا میسازم میشه که 80 همین سپارکلاین تغییر میده تمام به یک سپارکلاین دو اما می شکل از دیگر هم تغییر بدم از این مدار کام یک تغییر میدن اما یک تا تغییر میکنه بس. اگر بگن نه سیم فار اول سپارکلاین برای گروه تمامشان مشابه باشه هم پایینترین قیمت و هم بلندترین قیمت. حالا پایینترین قیمت هم از این میگه من نظر میگیرم بالاترین قیمت پایینترین قیمت در حقیقت چند است 60 و بلندترین قیمت چند است امکان داشت 99 است 99 بلندترین قیمت اینا رو بر تمامشون من نظر بگیرم پایینترین قیمت 60 بالاترین قیمت 99 بر همه من ببین اگر من اینجا نوشته کنم که قیمت 120 نه تنها یک تا تغییر میکنه تمامش تغییر میکنه چرا وقتی که بر همهشون مشابه است هم به تمامشون من نظر گرفته میشه پس این سیم فار اول سپارکلاین است بر همگی یک چیز من نظر گرفته میشه
اگر موضوع رو شما میین در این قسمت خودتان بخواست خود تعیین میکنید در کاستوم ولیو داره هر کدوم مینیمم اگر قیمت از 50 پایین در بر ما نشان داده نشه و اگر قیمت ماکسیمم بلندترین قیمتش هم 100 باشه از 100 بالا رو بذار ما نشان ندهش. حالا انمی یک اسپارکلاین یک سلر که شما میبینید یک اسپارکلاین نشان میده بالاترین قیمتش 100 است پایینترین قیمتش 50 است. اگر من آشته کنم از 100 بالاتر 130 این باز اسپارکلاین بر ما خارج شده میبینید خارج ساخته است. و اگر قیمت پایین بیه بر مثال در اینجا نوشته میکنه از 50 پایین قیمت 20 از اسپارکلاین اون نقطه رو نشان خارج میشه. این پایینترین قیمت بالاترین قیمت شما اگر به کاست خود تعیین اگر به خواست خود تعیین نمیکنید پس دوباره اتومات بگه نظر اسپارکلاین خودش من نظر میده هم پایین قیمتش هم بالاتر 20 تا نوشته کنم نشان میده نظر رو نمون من نظر میده. این موضوع بخشی است قسمت موضوع پایینترین و بالاترین قیمت و این موضوعات اسپارکلاین. بعد از اینا تمام شد ببین گروپ است من یکی از اینا رو که انتخاب میکنم تمامش انتخاب میشه. اگر کدامش اینا رو از گروپ خارج می‌کنید بالاش کلیک کنید گروپ بگید اون یک از گروپ خارج انتخاب کنید میشه دامه گروپ است اما این جدا شد و اگر دوباره میخواین یک جاش انتخابش کنید و بگید چی گروپ تمام شد یکش. و بخش کلیر اگر از بین میبرید کلیر سلکتد اسپارکلاین تنها این یک دانه از بلال میخوایم اسپارکلاین از بین بره پس ببینید کلیر سلکتد اسپارکلاین تنها از بلال از بین بره بس کنترل زائد اندو میکنید. اگر بخوایم در مجموعه گروپ از بین بره برش میگم کلیر سلکتد اسپارکلاین کلیک بکنم در مجموعه گروپ از بین. این موضوع بخش قسمت اسپارکلاین شما میشه اینا رو کار بکنید ان شاء الله روز بعد درس